سلام عزیزای دلم. برای شروع کار معرفی متریال رو داریم. برای گل‌های مخملی از مخمل بسیار با کیفیت باید استفاده کنید. من از مخمل ابر و باد استفاده کردم که حالت کیسان داره و از نوع مخمل خیلی با کیفیته. شما هم سعی کنید مخملی که تهیه میکنید حتما از فروشنده بپرسید، مخمل خوبی باشه. مورد بعدی که نیاز داریم زامفیکس هست. زامفیکس در واقع چسب هست که وقتی حرارت بهش میخوره آب میشه و دو تا لایه پارچه رو به هم دیگه میچسبونه. ما به شکل تاقه‌ای یعنی متری ازش نیاز داریم. زامفیکس نواری به کار ما نمیاد برای این مورد. دو رنگ سفید و مشکی داره. حالا با توجه به رنگ گلتون میتونید از سفید یا رنگ مشکیش هم استفاده بکنید. مورد بعدی که نیاز داریم سیم هست. من از مارک باروک سایز 5 استفاده کردم. سیم ما به هیچ عنوان دید نداره، رنگش مهم نیست، ولی حتما سایز 5 باشه. سایز 4 برای این کار ضعیف هست. از سیممون توسط سیمچین یا قیچی تیغ فولادیمون، حالا یا هر قیچی که داشتید میتونید استفاده کنید. یک تعداد باید برش بزنیم. به گردکن و سیمچین نیاز داریم. به جای این دوتا شما از اون قیچیایی که تیغ فولادی داره مثل این هم میتونید کاملا استفاده بکنید، چون به راحتی سیمو برش میزنه و خیلی خوبه. میایم سیم هامونو با توجه به الگومون توی سایز دلخواه برش میزنیم. سیم های من اینجا اندازهشون 20 سانت هست. با توجه به الگویی که دارم، یه الگوی اشکه که ارتفاع 6 سانت داره برای من. حالا شما هر مدل الگویی که خودتون طراحی کردید یا مد نظرتون بود به راحتی به این صورت دور تا دورش رو اندازه میگیرین. در نهایت 3-4 سانت بابت انتهای گلبرگ براش فضا در نظر میگیرید و اندازه سیمی که نیاز دارید رو محاسبه میکنید و به همون اندازه تعدادی که نیاز دارید سیم برش میزنید تا دورریز هم نداشته باشید. توجه کنید که گلبرگ نهایی نیم سانت از الگویی که داریم بزرگتر در میاد. بنابراین اگه من الان الگوی من 6 سانته، در نهایت گلبرگا 6 سانت و نیم خواهد شد. اینو حتما موقع طراحی الگوتون در نظر داشته باشید. برای حالت دهی سیم ها به این صورت عمل میکنیم. الگوی مد نظر من حالت اشکی خیلی ساده است. از دو طرف من سیممو به این صورت به هم دیگه میرسونم و اصلا هم اشکالی نداره اگه گلبرگاتون یک هم با هم دیگه متفاوت شد، چون این سیم در نهایت بین دو تا پارچه قرار میگیره و اصلا به چشم نمیاد یه مقدار نامنظمیش. چیزی که مهمه باید سعی کنیم ارتفاعش دقیقاً مثل ارتفاع الگومون باشه. چک میکنیم که همون 6 سانت باشه که تمام گلبرگا یکسان باشه. قسمت پایینو به این صورت به راحتی توی دستمون تاب میدیم. بازم میگم شما هر الگویی که مد نظرتون بود مثل حالت قلبی یا هر شکل دیگه میتونید سیم هاتون رو به همون شکل حالت بدید و آماده بشه برای روکش کردن با مخمل. بریم سراغ مرحله بعدی کارمون. خب ببینید دوستان، برای اینکه بتونید یه کار با کیفیت داشته باشید خیلی مهمه این مرحله که شما بتونید پارچه مخملتون رو خیلی صاف و منظم برش بدید. ارتفاع گلبرگ من 6 سانته، 2 سانت هم فضای بیشتر در نظر میگیرم، میشه 8 سانت. 8 رو ضرب در 2 میکنم میشه 16 سانت. یک نوار از پارچم از قسمت ترکی پارچه خطکشو میذارم. 16 سانت من روی پارچم علامت میزنم. پارچه من اینجا اندازه 50 سانته و توی قسمت عرض پارچه یعنی موازی با ترکی پارچه این 16 سانت من به هم دیگه وصل میکنم به این ترتیب و برش که بزنم، چون این طرف خط ترکی پارچمه، خطی هم که کشیدم یه خط صاف هست، یه نوار 16 در 50 به من میده که حالا توی این تعداد توی این 50 سانت هر تعداد گلبرگ که جا بشه من میتونم روکش انجام بدم. این خط رو میکشم و همچین نواری به دست میاد. قسمت ترکی رو هم حتما من جدا میکنم از پارچه. برشتون سعی کنید کاملا صاف باشه. این نوار خیلی مهمه که میگم طول و عرض کاملا صافی داشته باشه.
از زانفیکس هم میام دقیقاً به اندازه نوارم برش میزنم. به هیچ عنوان زانفیکس نباید بزرگتر از نوار مخملین باشه، چون اون وقت به اتو میچسبه و کار من به مشکل برمیخوره. خب دوستان عزیز، توی این مرحله میخوام که اتوکاریو به شما با تمام نکاتش بگم. زیر دستم یه دستمال انداختم، بعد مخملم رو به این صورت روی دستمال قرار دادم، بعد از اون زانفیکسم. دقت کنید زانفیکس من از لبه به اندازه حدود 2 میل فاصله داره. این خیلی مهمه که به هیچ عنوان زانفیکستون بیرون نزنه از مخملتون. حالا گلبرگایی که آماده کردم و شروع میکنم به این صورت با فاصله حدود 1.5 تا 2 سانت از هم میچینم روی لبه کار. قسمت پایینم اگه دقت کنید حدود 3-4 میل به سمت داخل هست اون ساقه ما. پس به این فاصله ها خیلی خوب دقت کنید. این مرحله مهمترین مرحله ساخت گل های مخملی هست. به فاصله بین گل برگا دقت کنید. همه گل برگا به صورت کاملا عمودی کنار هم قرار بگیره. بعد از اون قسمت بالا رو باید به این صورت خیلی آهسته تا کنیم، جوری که به هیچ عنوان زانفیکس بیرون نزنه، گل برگا تکون نخورن و بریم سراغ اتو کردن. برای اتو کردن باید اتو رو بذارید، یه بخار بزنید، چند لحظه بهش زمان بدید، بردارید. دوباره قسمت جلویی. البته بعد از این که یه قسمت اتو گذاشتید بهتره که جسم سنگین یا مثلا حتی یه حوله سرد به این صورت بذارید، فشار بدید که کاملا پرس بشه. این مرحله رو خیلی خوب انجام بدید. به هیچ عنوان اتو رو روی کار نکشید، فقط بذارید، چند ثانیه صبر کنید، بردارید، پرس کنید. به همین ترتیب سر تا سر این نوار رو به این صورت باید اتو کنید. بعد برمیگردونیم از پشت هم مجدد دقیقا همین کارا رو تکرار میکنیم تا کاملا این دوتا نوار به هم بچسبه. من اتوکاری رو انجام دادم. همونجوری که میبینید اون سیم هایی که به شکل اشک بود همین الان کاملا به وضوح مشخص هستش. حالا ما میایم شروع میکنیم با یه قیچی که کاملا باید تیز باشه. اینا رو اول از همدیگه از قسمت وسط این فاصله ها جدا میکنیم. حالا با یه قیچی بزرگتر یا همون قیچی کوچیکتون. بعد این مرحله حتما با یه قیچی که خیلی تیز باشه شروع میکنید به فاصله 0.5 سانتی از اون سیمی که مشخص هست ردش دوربری رو انجام میدیم. اینجاست که 0.5 سانت به اندازه گل برگمون اضافه میشه و من توی مرحله الگو کشی بهتون گفتم که دقت کنید به اندازه الگوتون و اندازه گل برگی که در نهایت نیاز دارید. دور تا دور کار با زانفیکس به هم چسبیده، ولی باز هم ممکنه مثل من یه جاهایی به این صورت باز باشه که هیچ اشکالی نداره. هرچند شما اگر اتو کشیتون عالی باشه خیلی کم باید پیش بیاد همچی مسئله‌ای، ولی اصلا اشکالی نداره چون ما یک مرحله دیگه برای گلبرگا هنوز داریم. بعد از اینکه برش دور گلبرگمون رو زدیم باید فندک بگیریم. ببینید فندک رو کاملا میگیریم لبه گلبرگ، خیلی سریع هم ردش نمی کنیم. بعد از اینکه 2-3 سانت فندک گرفتیم بلافاصله با 2 تا انگشتمون لبه کار رو روی هم فشار میدیم که پرس بشه. اینجوری هم پرزای اضافی گرفته میشه، هم احیانا اگر جایی به هم نچسبیده باشه با همون فشار انگشت ما خیلی عالی به هم میچسبه و دیگه هیچ مشکلی نخواهیم داشت از این بابت. خیلی با صبر و حوصله باید این مرحله رو برای تمام گلبرگ هامون انجام بدیم. قسمت انتهایی هم یه مقدار من فندک میگیرم. این گلبرگ با این تکنیکی که اجرا میشه، دولای زانفیکسی که داره، مخمل جنس خوبی که داره، سیم شماره 5 که استفاده شده، شما فقط ببینید که چقدر عالی حالت میگیره. هر حالتی که دوست داشتید میتونید بهش بدید. حتی میتونید روش به سلیقه خودتون تزیینات انجام بدید. حالا منجاق ملیله بدوزید، هر چیزی که دوست دارید. من میخوام که گلم ساده باشه، بنابراین تزییناتی روش نمیدوزم. میتونم به همین راحتی لبه هاشو چیم بدم. واقعا تکنیک فوق العاده ایه، به شرط اینکه با دقت و وسواس بالایی انجامش بدید. تمام گلبرگ ها رو آماده میکنیم. توی این مرحله
این ساقه انتهایی گلبرگ ها رو باید بچینیم. دور کار همونطور که میبینید کاملا به هم دیگه چسبیده و اصلا باز نیست. میایم انتهای همه گلبرگ ها رو به اندازه حدود 1.5 سانتی نگه میداریم و اضافاتش رو میچینیم. به وسیله گردکن به این حالت به صورت حلقه در میاریم تا آماده دوخت و مونتاژ باشه. برای مونتاژ کارمون طبق معمول نیاز داریم به یک کارگاه کوچیک که روش تور انداخته باشیم و کاملا در وضعیت کشیده باشه و پیچش هم محکم شده باشه. به نمد نیاز داریم، همرنگ گلمون باید باشه. من توسط شابلون دایره‌ای به قطر 5 سانتی متر کشیدم روی نمدم با خودکار حرارتی. حالا شما هر وسیله دایره‌ای که دور براتون داشتید هم میتونید ازش استفاده بکنید. برای این مدل گل من نیاز به این دارم. شما اگر که بخواید مدل دیگه چیدمان داشته باشید باید مطابق اون نمدتون رو برش بزنید، ولی من میخوام که گلم حالت مسطح باشه. دور کارمم فندک میگیرم کامل و گلبرگ ها آماده است برای مونتاژ. قبل از مونتاژ کردن باید حالت دهی گلبرگامون رو انجام بدیم. من دوست داشتم که یکم حالت چروک داشته باشه گلبرگا. توی مرحله حالت دهی ممکنه گاهی این لبه کار باز بشه، بازم اصلا جای نگرانی نداره. هر جا که باز شده بود فندک میگیرید کامل و با دست فشار میدید کاملا پرس میشه و به همدیگه میچسبه. طبق سلیقه خودتون هر حالتی که دوست داشتید به گلبرگ ها بدید تا آماده مونتاژ بشه. برای مرکز گل هم طبق سلیقه خودتون از هر متریالی که دوست داشتید میتونید استفاده کنید. سنگای پایه‌دار، کریستال، مروارید، انواع مرواریدها، سایزهای مختلف، هر چیزی که دارید میتونید استفاده کنید. حالا من از 3 سایز مروارید برای این کار میخوام استفاده بکنم. این تیکه نمد رو با چسب یه مقدار چند قطره چسب در واقع روی تونم فیکس میکنم تا آماده دوخت گلبرگا باشه. دوستان ببینید در ابتدا ما میایم گلبرگا رو روی این تیکه نمدمون میچینیم تا چیدمانش زمانی که تایید شد و به دلمون نشست اون وقت شروع میکنیم به دوخت زدن. من حدود 9 تا 10 تا گلبرگ نیاز دارم. گلبرگم رو به این صورت روی کار قرار میدم به حالتی که حدوداً نیم سانت از اون قسمتی که مخمل داره داخل این دایره قرار بگیره. به این صورت دور تا دور این دایره که من میچینم حدود 9 تا 10 تا گلبرگ اینجا جا میشه. چیدمان مد نظرم رو به این صورت کاملا انجام میدم. شما میتونید حتی 2 ردیف کار کنید، مثلا دایره رو کوچیک‌تر در نظر بگیرید، 5 تا توی دور اول کار کنید، 4 تا هم توی ردیف دوم کار کنید. دیگه چیدمانش خیلی سلیقه‌ای هستش، ولی من میخوام به این صورت همه رو کنار هم روی یه دایره بزرگ کار بکنم. حالا با نخ و سوزن که همرنگ گلبرگم هست تک به تک انتهاشون رو دوختشون رو انجام میدم تا کاملا روی کار فیکس بشه. یه نکته اینجا وجود داره. من علاوه بر این که این حلقه های ایجاد شده رو کاملا روی کار کوک زدم، اومدم قسمت مخملی انتهای گلبرگم 2-3 تا کوک زدم تا کاملا روی کار فیکس بشه و من بتونم حالت دهی خوبی به کارم بدم. اینطوری من میتونم حتی گلبرگمون به صورت ایستاده و حتی خمیده روی کار هم در بیارم. بریم برای ادامه کار. در ادامه برای دوخت مرکز کار من تصمیم گرفتم که از ابر و نمد استفاده کنم. به اندازه نیم سانت کوچیکتر از دایره اولی، یعنی 4 سانت و نیم، یه نمد بریدم. یه تیکه ابر که ضخامت نیم سانتی داره برش دادم و به این صورت ابر رو میذارم زیر نمدم. دقت کنید که ابرتون حتما کوچکتر از نمد باشه تا مشخص نشه. به این صورت توی مرکز کار قرارش میدم و دور تا دور کوک میزنم. کوک زدن هم به این صورته که از قسمت خارج به سمت داخل من کوک میزنم. توی تصویر کاملا مشخصه که منظور من چیه و به چه صورت باید کوک بزنید. این کار باعث میشه مرکز کار ما یک مقدار برجسته بشه و هم اینکه یک سطح صاف و یک دست و مرتبی برای دوخت قسمت میانی گلم دارم. این کار اختیاریه، لزوما نباید حتما این رو بدوزی. شما میتونید روی همون
قسمتی که گلبرگ ها قسمت حلقهشون مشخص هستن مرکز گلتون رو هر متریالی که دارید بدوزید. ولی من دوست داشتم که این تکنیک هم بهتون آموزش بدم، اگر جایی لازم بود ازش استفاده کنید. بعد از اینکه دور تا دور من کوک زدم روی این قسمت متریالم رو میدوزم. من برای مرکز کارم تصمیم گرفتم از 3 تا مروارید سایز مختلف استفاده کنم. چون گلم ساده بود تصمیم گرفتم که خیلی مرکز کارم شلوغ نشه. برای دوخت این مروارید میره داخل نخ، یه دونه منجق رو کنار میزنیم و مجدد از داخل مروارید عبور میکنیم. برای محکم شدن کار حتما کنار مرواریدهای سایز بزرگ یه دونه کوک میزنیم. شما میتونید حالا به صورت مخلوط از متریال مختلف استفاده کنید یا مثل من از یک متریال استفاده کنید. مرکز کار رو به این صورت کاملا با 3 سایز مروارید و منجق پر کردم و حالا میریم برای جدا کردن گلمون از تور. خب دوستان، به این ترتیب کار رو از داخل کارگاه خارج میکنیم، تور رو پشت کارمون جمع میکنیم و با قیچی تور رو میچینیم. بعد از اون با دقت این تور اضافی رو هم میچینیم تا دیگه توری از کار بیرون نزنه. شما میتونید این گل رو به صورت همین حالتی که هست به صورت فلت و بدون برجسته کردن گلبرگ ها هم ازش استفاده کنید. خیلی اتفاقا کار متفاوت و شیکی میشه و همین که میتونید گلبرگ رو به سمت مرکز حالت بدید، حتی میتونید به طور کامل بیاریدشون سمت مرکز. بعضی از گلبرگ ها رو دیگه حالت دهی، چیدمان و دوخت مرکز گل کاملا سلیقه‌ای هستش. امیدوارم از این آموزش هم استفاده لازم رو ببرید و با رنگبندی و طراحی‌های مختلف کلی گل‌های خوشگل و متفاوت بتونید درست بکنید. ممنون که توی این آموزش هم با من همراه بودید.